یک کیف شامل ضروری ترین وسایل تهیه کرده در محل امن و قابل دسترس قرار دهید تا پس از پایان زلزله مورد استفاده قرار گیرد. مهمترین نیازها پس از زلزله عبارتند از تغذیه، بهداشت و وسایلی که برای عملیات نجات و کمک به دیگران نیاز است. با تهیه این کیف می توانیم تا 72 ساعت خود و خانواده خود را حفظ کنیم. این کیف را می توان علاوه بر منزل در ماشین و محل کار خود نیز داشته باشیم. در زمان وقوع زلزله برای اینکه زلزله شما را زمین نزند روی زانوهای خود بنشینید. برای آنکه خودتان را در برابر اشیای پرتاب شده در فضای منزل محافظت کنید، با بازوان خود سر و گردنتان را بپوشانید. از پنجره‌ها و کمدهای بلند که بدون مهار هستند و همچنین اشیایی که ممکن است بر روی شما سقوط کنند دور شوید. در زیر میز ناهارخوری یا میز تحریر و یا تخت خواب پناه بگیرید و چنانچه در اثر زلزله حرکت کردن پایه‌های آنها را با دستانتان محکم بگیرید. همانجا که پناه گرفته اید بمانید تا لرزه‌ها تمام شود. به هیچ وجه جابجا نشوید.